سلام دوستان، با یه ویدیو جدید دیگه در خدمتتون هستم. تو این ویدیو میخوایم روی اشکال احجام کروی شکل، حالا چه سیلندر باشه چه کره یا مثلا یه قوری، همون تیپات، بخوایم یه سری متن و یا شکل‌هایی مثل ستاره، حالا هر شکلی که بخوایم رو بیایم و به صورت برجسته یا به صورت تو خالی در بیاریم تو اون شکل به صورت کاملا حرفه‌ای و بی‌نقص، بدون هیچ خطایی توی توپولوژی. و اینکه از دستورات خود به اصطلاح تریدی استفاده میکنیم و از منوی کامپاین هم استفاده میکنیم. منوی کامپاند آبجکت که اینجا هست. خب تو ادامه ابتدا یه حالا بگیم مثلا اسفیر میکشیم، از نمای فرانت F3 رو میزنیم حالت وای فریم بیرون بیاد. میاییم و خوب مثلا همون حالا 30 تا سیگمنت داشته باشه و حالا مثلا 300 هم قطر کرمون باشه. ها از نمای روبروش دیگه، حالا تاپ یا چیز فرق میکنه. جی هم میزنیم گرید لاینر رو خاموش کنیم. 4 هم به همین صورت هستی. حالا کاری که داریم، یه متریال بندازیم، رنگش رو حالا به هر رنگی که میخوایم میتونیم درش بیاریم. هر رنگی باشه که خیلی نور نندازه و جزئیاتش کاملا مشخص باشه. یک کپی ازش میگیریم و حالا تو قسمت وقتی که به صورت دو نمای تاپ یا F فرانت یا از نمای بالا هستیم، میریم تو قسمت لاین و مثلا چی بگشیم، مثلا یه ستاره شکل فکر کنم مورد علاقه باشه و حالا به این صورت 6 تا حالا بیم یه به هم ریختگی اصلا اگه بخوایم روش ایجاد کنیم. البته حالا این تغییرات سلیقه‌ای، خیلی یه پیچیدگی و خیلی اشکال مختلفی میشه باش در و حالا به صورت مثلا یه تیغه درش میاریم، به صورت یه تیغه اره مثلا. و حالا تو قدم بعدی بیایم و تو قسمت همین مثلا لاین ها، مثلا دو بعدی ها، بیایم مثلا یه تکست، مثلا تکست هم بنویسیم، مثلا حالا هر متنی که علاقه داریم. مثلا اگر یک چیز خاصی میخواین میتونین اینجا بنویسین. حالا تغییرات و سایز فونت و حالا همه چی رو که اعمال کردیم کلیک میکنیم و مثلا میکشیم این فونت رو. فقط فونت رو باید به صورت همه چی باید به صورت اسپلاین باشه. به یه قانون دیگه باید به این صورت باشه. دوستان این موردی که هست، وقتی که تکست رو میارین، حالا سایزش رو هم کوچک میکنیم.
مسئله که هست اینه که تو این قسمت حتما این کار انجام میدید. تو قسمت اینترپولیشن این عدد رو پایین بیارین تا جای ممکن عددش رو پایین بیارید، چون تو ادامه کار مشکل ایجاد میکنه. و بعد هم که کانورت تو اسپلاینش میکنیم و تو این قسمت هم عدد باید پایین باشه. اینترپولیشنشون خیلی میتونه مشکل ایجاد کنه. حالا که کشیدیمش، حالا با تمام تغییرات هم میتونید اینجا اعمال کنید و حالا سایزش رو اندازه میکنید و حالا جایگاهش رو و کار دیگه ای که انجام میدیم این هستش که رایت کلیک میکنیم و باید همونطور که گفتیم به صورت ادیتیبل اسپلاین درش بیاریم که میخواییم اینا رو اتچ کنیم، یعنی هر تغییراتی که بخوایم اعمال کنیم باید به صورت ادیتیبل اسپلاین درش آورده باشیم. و حالا اتچ میکنیم به این صورت. دوستان فقط یه سری تغییرات اینجا دیدیم بابت رنگ و اینا، و یه تغییری هم که شما حتما انجامش بدیم بهتره اینه که بیاین و کره‌ای که میکشین رو حدود مثلا نسبت به سایزش بیاین حدود 60 تا سگمنت بهش بدین. اگر هم مشکلی پیش اومد میتونین 60 تا سگمنت بدین، یعنی 30 تا هم کافیه. اگر به هم ریختگی دیدین حتما این کار رو انجام بدین. حالا همونطور که گفتیم میایم تو منوی کامپاند آبجکت، از این قسمت میایم این قسمتی که استاندارد پریمیتیو هستن میایم کامپاند آبجکت رو انتخاب میکنیم و از تو این منوها میایم شیپ مرج رو انتخاب میکنیم. وقتی که کره در حالت انتخاب هست این کار رو انجام میدیم. و خب اینجا دو قسمت داریم، یکی مرج و کوکی کاتر. ما حالا اول کوکی کاتر رو انتخاب میکنیم، شکل دوم ببینیم مرج چیه. پیک شیپ اینجا به این خاطر بود که ما باید اسپلاین انتخاب میکردیم. به این صورت میبینیم که به این شکل در میاد و حالا میتونین اینورت هم بکنید و فقط این به اصطلاح شکل رو داشته باشین و حالا هر کاری که باهاش میتونین انجام بدین. دبلی رو میزنیم، از دستور خارج میشیم. حالا تو شکل دوم میایم و همون قسمت شیپ مرج این دفعه میایم و میایم مرج رو انتخاب میکنیم، یک اسپلاین رو میزنیم و میبینیم که به این صورت در میاد. حالا ما میتونیم وقتی که کره در حالت انتخابات ادیت پولی اد کنیم، کلپسش میکنیم و وقتی که انتخاب میکنیم ایزولیت میکنیم که بهتر دیده بشه. به این صورت مرجش میکنیم و حالا میایم و دیتچ میکنیم به عنوان یک آبجکت جدید. حالا میتونیم پولیگون ها رو انتخاب کنیم و مثلا بیایم هر حالا ادیتی که بخوایم روش میتونیم انجام بدیم، مثلا اکسترودش کنیم، هیچ مشکلی هم نداره. F4 رو میزنیم میبینیم که به این صورت بدون هیچ مشکلی در میاد و میتونیم تو قسمت هایی که حالا میخواین ازش استفاده کنیم و به این صورت هم کار نهاییمون دیده میشه. به این صورت میتونیم
حالا در جاهایی که میخواین استفاده کنین. و ممنون که ویدیو رو تا انتها مشاهده کردین. ویدیوهای دیگر هم ببینین، امیدوارم ازش استفاده کنین. تا ویدیوهای بعدی مراقبت کنین. تا بعد.